بچه ها سلام، امیدوارم خوب باشید. خوش اومدید به یک اپیزود دیگه در آشپزخانه تیوسی. از اونجایی که پاییز طبیعتاً و رسیپی های پاییزی ما کماکان ادامه داره، من امروز میخوام براتون یک مافین کدو حلوایی درست کنم که خیلی خوشمزه است. اگه خاطرتون باشه ما سال پیش با هم تارت کدو حلوایی رو درست کردیم، میذارم براتون لینکش رو و کماکان احساس میکنم که آپدیتی برای اون ندارم. رسیپی خیلی خوبیه برای تارت. مافین کدو رو فکر کردم که امسال درستش کنیم و امیدوارم که درست بکنید، این رسیپی ازش لذت ببرید. من یه تغییرات کوچیکی توش میدم. این تغییرات هم مال من نیست، یعنی منشأش رو بهتون میگم. قبل از هر چیزی که بریم شروع کنیم، این تخم یا بذر شنبلیل است و خب معطره، واقعا معطره. ما یک نانی داریم در گیلان به اسم نان خلفه، نان کشتا، اسامی متفاوتی داره که با کدو حلوایی درست میشه. یک طعم و ویژگی خاصی داره که از پودر تخم شنبلیله میاد و حقیقتش رو بخواین سازگاری خیلی هیجان انگیزی داره، باورتون نمیشه. حالا من امروز میخوام در این مافین کدو حلواییمون یک شیطنت اینطوری بکنم. در این حال میخوام یک بخشش رو خیلی کمم بهش آرد برنج بزنم، اما امیدوارم که بتونم اینو آسیاب کنم، یعنی آسیاب من بتونه اینو آسیاب کنه. بریم. امروز هوا خوبه و قراره که بیرون ما کار کنیم. بریم اینجا. به کدو حلوایی نیاز داریم طبیعتاً و من کاری که کردم اینه که کدو رو مثل روال معمول خودمون توی فر و به صورت درسته پختم. همین شکلی درسته توی فر میذاریم. یه چند تا سوراخ بالاش میزنم برای اینکه بخارش ازش خارج بشه. دم رو هولوش 100-120 درجه میذارم و تا زمانی که رویه بیرونیش، چون به سایز کدوتون بستگی داره، ولی میبینید این رویه بیرونی کاملا وقتی به این شکل در اومده، در واقع دیگه کافیه. یه مقدارم روغن میندازه و همونطور که میبینید براق میشه سطحش. پوره کدومون رو جدا کنیم. چقدر خوش رنگ این کدو. امروز اگه برسم، کاری که میخوام با هم بکنیم اینه که یه شیوه رست کردن تخم کدو حلوایی هم بهتون بگم. برای شب‌های زمستونیتون به درد میخوره. یه ذره شیوه متفاوتیه از شیوه‌های مرسوم ما. خب اجازه بدید من یه دونه اینو وزن کنم. ما به حدود 420 گرم پوره کدو حلوایی نیاز داریم. $420 گرم عالیه. این از پورمون دقیقا نصف یک کدوی کوچیک. حتی اینقدر شیرین و اینقدر خوشمزه است باورتون نمیشه. کدوتون چه تازه باشه، چه مثل من کدوی پخته باشه، اهمیتی نداره. این دونه هاشو بریزید توی آب، یک کمی بهش فرصت بدید تا بتونید دونه رو از اون بافت های در واقع الیاف میان بافتیش جدا کنید. اینو بذارید همینجا بمونه، من بهش برمیگردم. فعلا بریم سراغ کار اصلیمون. تا حد ممکن یک مقداری لهش کنید. اگر دوست دارید کاملا پوره بشه، با این هندی بلندرها، گوشگو برقی ها هم میتونید کاملا به شکل پوره در بیارید، ولی من بسنده میکنم تا همین اندازه. خب این از این. طبق شیوه مرسوم در واقع کیک ها، ما مواد خشک و ترمون رو با هم مخلوط میکنیم. به حدود 220 گرم آرد همه منظوره آرد قنادی نیاز داریم که من یک کاری که کردم خیلی کم 20 گرمش رو کم کردم و میخوام که به جای اون آرد برنج بزنم. زیاد ازش کم نکردم به خاطر اینکه ساختار آرد برنج، یعنی خود آرد برنج ممکنه ساختار این بافت اسفنجیمون رو تغییر بده. پس 220 گرم رو کردم 200 گرم. 20 گرم آرد برنج، جفتشون رو الک کنید.
حالا من باقی مواد خشکم هم اینجا بهش اضافه میکنم. مثلا 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر داریم، 1 قاشق چایخوری جوش شیرین داریم. اینا رو هم الک کنید. 1 پینچ نمک توش بریزید. 2 قاشق چایخوری دارچین. دارم همه رو از الک رد میکنم، اینا رو هم دارم رد میکنم. نیم تا 1 قاشق چایخوری زنجبیل. جوز هندی هم نیم قاشق چایخوری. من چون جوز هندی خشک کامل دارم مقداری از اون رو رنده میکنم. دیگه چی میمونه؟ میخک. 1 تا 2 تا دود میخک هم میتونید بهش اضافه کنید. من یه دونه بیشتر نمیزنم چون میخک تنده. پودر میخک اگر دارین 1/8 تا 1/10 قاشق چایخوری، واقعا خیلی کم. میمونه پودر دانه شنبلیله که منم 1 قاشق چایخوری از این میخوام اضافه کنم، ولی حتما الکش میکنم. طعمشو بهتون میگم چطور شد بچه‌ها. اگه تصوری ازش ندارید بهتون خواهم گفت. خیلی خوب. این کل مواد خشکمون تا به اینجا. ترکیبش کنیم. به واو، خیلی معطره. بیام سراغ مواد ترم. 2 تا تخم مرغ میشکنم. 2 قاشق چایخوری وانیل مایع اضافه میکنم. 200 گرم شکر قهوه‌ای اضافه میکنم و توی مرحله اول اینا رو با هم ترکیب کنید. تا این اندازه که با هم ترکیب شد، 110 گرم روغن مایع دارم. از ترکیب 50-50 روغن کانولا و روغن کنجد دارم استفاده میکنم. حتی میتونید 1 مقداری روغن زیتون بیبو استفاده کنید. این دیگه به خودتون بستگی داره. اینم کم کم اضافه میکنم و همزمان هم میزنم. خب توی این مرحله میرسیم به کدوهامون. چقدر کدو؟ 420 گرم. کدوی پوره شدمون هم بهش اضافه کنیم. تا اینجا رو میتونید با خیال راحت هم بزنید. قشنگ هم بزنید، 1 دست و 1 نواخت بشه. مراقبتی که نیاز داره اینه که بعد از اینکه آرد اضافه کردیم باید حداقل ممکن هم بزنیم، به خاطر اینکه اون وقت گلوتن از آردمون آزاد میشه و بافت کیکمون رو لاستیکی میکنه. بنابراین قشنگ هم بزنید، موادتون 1 نواخت بشه. آردو که اضافه کردیم فقط به اندازه مخلوط شدن. غلظت موادمون الان باید در این اندازه باشه. خب حالا باید آردو بهش اضافه کنیم و همونطور که گفتم کمترین میزان هم رو فقط به اندازه این ترکیب میکنیم که آرد دیگه دیده نشه، مخفی شه. من برای محکم کاری 1 بار دیگه الکش میکنم و همه رو به 1 باره الک میکنم، به خاطر اینکه باز نمیخوام به خاطر خورد خورد ریختن چند مرتبه ترکیب بشن. خیلی با حوصله و به آهستگی زیاد نگرانش نباشید. کافیش. میذارمش کنار. سریع بریم مواد کرم پنیر وسطش رو درست بکنیم و زیادم نباید این موادمون معطل بمونن، به خاطر اینکه همونطور که گفتم باز گلوتن بیشتری آزاد میکنن. برای کرم وسطش ما نیاز داریم به 200 تا 220 گرم پنیر خامه‌ای. اینو اضافه کنید به ظرفتون. 50 گرم پودر قند که حتما الکش کنید، من الکش کردم، و
یه قاشق چایخوری وانیل. من اینجا بهش پودر وانیل اضافه میکنم، ولی میتونید از همون عصاره وانیل هم استفاده کنید. میتونید بهش مقداری شیر به اندازه اضافه کنید که یک کرمی حاصل شه دیگه، یعنی طی چند مرتبه بهش اضافه کنید. یه قیف پلاستیکی رو، قیفای یک بار مصرف رو توی یک ظرفی فرو کنید، برعکس به این شکل دهانش رو دورش بچرخونید و بهتره که پنیرتون دمای محیط باشه بچه‌ها، یعنی خیلی هم سرد نباشه، به خاطر اینکه باعث میشه پخت مافینامون یک نواخت بد نباشه. خیلی خوب. گریز از مرکز. رفتم پایین. خب 1 گرم انتهاشو میزنم برای اینکه موادم از توش بیرون نریزه. خیلی خوب. اینم میذاریم کنار. بریم برای استرویزل، ولی توی همین ظرف میخوام درستش کنم. یک لایه ترد و برشته و خیلی جذاب و خوشمزه. به چی نیاز داریم؟ 80 گرم آرد گندم، 40 گرم شکر قهوه‌ای بهش اضافه میکنم، 40 گرم هم کره دمای محیط، تکای نسبتا خرد شده. حالا باید اینا رو با هم ترکیبشون کنیم یه جوری که در واقع بهمون بافت ریز بده. اگه دلتون خواست میتونید بهش دارچین اضافه کنید، ولی ما دیگه به اندازه کافی در ترکیبات مواد میانیمون دارچین داریم. خب این بافت مد نظرمونه تقریبا. حالا من 40 گرم تخم کدو دارم که اونم میخوام به این ترکیب استرویزلمون اضافه کنم. اینم از تخم کدوها. بسیار خوب، عالیه. خیلی هم عطر کره‌ای میده. برم قالب مافینا رو بیارم و سریع بریزی بشون توی قالب. چقدر خرابکاری کردم. شیرینی پزی قنادی کلا خیلی ظرف کثیف میکنه. خیلی خوب. این از این، این از این، اون از اون. همه چیزمون حاضر و آماده. خب یه نکته میخوام بهتون بگم بچه‌ها. شما اگر معمولاً برای قالب مافینتون از کپسولای آماده استفاده میکنین که هیچی، ولی شاید این به کارتون بیاد که چجوری از کاغذ روغنی برای قالب مافین استفاده کنید. اگر هم مثل من قالب هایی دارید که دیگه اصلا بهش اطمینان ندارید، من ندارم، تفلونش خراب شده، بنابراین حتما و حتما از کاغذ استفاده میکنم. دارم چند لا میبرم. باید به اندازه های مربع از کاغذ روغنیتون ببرید. زیادم حالا اینجا دقت لازم نیست. یه دونش رو بیاریم. خب از 4 جهت یه خط بندازید، خطا به هم نرسه. اینجا و اینجا. ببینید وسطش چه فضایی هست. این رو بذارید توی قالب مافینتون، وسطش تقریبا وسط قالب باشه. حالا از یه لیوانی ته مثلا هر ظرفی ته لیوانی چیزی استفاده کنید، یا مثلا من این که سایز قالباتون باشه. قشنگ اینو اینجوری فشار بدید بره داخل. این
میشه سایز مافیناتون. لبهاش هم بیرون میزنه که به نظر من با نمکه. دوتایی درست کنید. از این موادمون به اندازه مساوی توی همشون بریزیم. میام سراغ پنیرمون. میدمش عقب. خیلی خوب. حالا باید پنیر رو تزریق کنیم تقریبا وسط هر کدوم از این مافینامون. اندازش اینه که میانگین حدوداً اندازه یک گردو و مراقب باشین که نچسبونید نوک قیفتون رو به ته قالب. حس کنید که به وسطاش رسیدید، یعنی یک جوری خودتون حس میکنید. تا وسطا برید داخل، آروم پایپ کنید، فشار بدید مواد بیاد بیرون، آروم دستتون هم بیارید بیرون که حالا الان بهتون نشون میدم چه جوری. میریم داخل یه مقدار، میرم بیرون. خب این از این. بچه بذارین فرو چک کنم. بله فرما هم تقریبا داغه. دمای مد نظرمون حدوداً 180 درجه سانتیگراده. بین 180 تا 190. من هولوش 185 درجه سانتیگراد فر رو گذاشتم گرم بشه. چند دقیقه آخر اونم آماده میشه. بیایم اینجا. از این ترکیب استرویزلمون میریزیم روی مافینا. بسیار خوب. این از این. یه ضربه دیگه بره توی فر. 185 درجه برای حدود 25 دقیقه. من کانوکشن رو روشن میکنم. اگر فرتون کانوکشن داره روشنش کنیم. اجازه بده گردش هوا پخت رو یک نواختر کنه. میذارم روی 25 دقیقه، اما بهتره که به خاطر پنیری که وسطش داره تست سیخ چوبی رو بگیرید حتما. مافینامون آماده است. بیاریمشون بیرون. بله حسابی اومده بالا. یه 10 دقیقه‌ای بهش دست نمیزنیم. تخم کدوارم
تمیزشون کنیم، بهتون نشون بدم که من چجوری اینا رو رست میکنم. میخوایم توی همون فر رستشون کنیم و با یک شیوه خیلی سریع و راحت و با مزه و بی درد سر. البته خب این تخم کدوهای من یه دور پختن، ولی شما اگر همون اول قبل پخت این دونه هاشو جدا میکنید میتونید خشکش کنید و جمعش کنید، هر چند وقت یک بار همشون رو با هم درست بکنید. ولی من دیگه این چون پخته باید سریع ترتیب اثر بدم. فر رو این سمت من دماش رو تا 200 درجه سانتیگراد میارم بالا، به خاطر اینکه میخوام اون تخم کدوها رو بذارم. تو این مرحله این دونه کدوها رو تا میتونید باید آبش رو بگیرید. اگر خشک باشه که شما از این مرحله جهش میکنید به مرحله بعدی، ولی من حسابی سعی میکنم تا حد ممکن رطوبتشون رو ازشون بگیرم. بهش خیلی کم روغن زیتون اضافه کنید، اندازه 1-2 قاشق چایخوری نمک. مقداری بهش نمک اضافه کنید و حالا هر چیز ادویه‌ای دیگه‌ای که دلتون بخواد. اگه دلتون بخواد یه ذره شیرینش کنید، میتونید یه کمی بهش عسل اضافه کنید. هر چیز دیگه‌ای. من مثلا دلم می‌خواد الان یه ذره پودر فلفل چیلی بهش میزنم، خیلی کم. میتونید بهش پاپریکا اضافه کنید. سینی فر، کاغذ روغنی و بریزیدش روی کاغذ روغنی، پخشش کنید به طوری که هیچ دو دانه‌ای روی هم نمونده باشه. دمای فر همونطور که گفتم 200 درجه و حدوداً 20 دقیقه. دیگه مراقبش باشین سیاه نشه. میذاریمش تو فر. بیام اینجا 10 دقیقه‌مون گذشته. این بچه‌ها از عطرش که نگم بی‌نظیره و از اون بی‌نظیرتر یه چیزیه که باورتون نمیشه. اگر نون کشتا خورده باشید براتون آشناست. این عطر زده بالا وقتی پخته، قالب پیچیده است، هیجان انگیزه و هیچ چیزی نیست غیر از پودر تخم شنبلیله. کاملا عطرش رو دارم حس میکنم. این عطر شگفت انگیزه. نمیدونم الان خوب خنک شده یا نه، ولی طاقت ندارم. یه دونشو نیست کنیم. به به، نگاه کنید. یه ذره میچشم براتون. خیلی خوشمزه است، واقعا خوشمزه است. اون پودر تخم شنبلیله خیلی ویژه‌اش کرد، خیلی زیاد، و به نظر من اون امضای ما شد و جالبش کرده. یک عطر خیلی خیلی ویژه‌ای میده. خیلی خوب، اینم از تخمه هامون بعد از حدود 18 دقیقه. به به، اینجا من عاشق تخم کدویی هم که خوب برشته شده باشه و با پوست بخورم. خوشمزه است. قربونتون. امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. تا پاییزه، تا زمستونه، تا کدو به فراوانی و در دسترسه درست کنید. من هنوز یه چیزای دیگه ای هست که با کدو دوست دارم باهاتون درست کنم و امیدوارم که فرصتش بشه و حتما این کارو با هم بکنیم. قربونتون، مراقب خودتون باشین. خیلی زود تا اپیزود بعدی میبینمتون.